فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و درود خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم در برنامه نیایش و ستایش. امیدوارم که باز هم بتونیم در سایه آیاتی از کلام الله و آیاتی از قرآن کریم مفاهیم ستایش و نیایش رو و مواردی که این فعالیت دینی در زندگی یک انسان مسلمان باید مثمر ثمر باشه و باید نقش ایفا کنه رو در سایه آیات قرآن کریم و مفاهیم این آیات به دست بیاریم. گفتیم که بحث نیایش و بحث ستایش که رابطه مخلوق انسان را با خالق بیانگر هست، تعبیر حقیقی ارتباط بین انسان و معبود رو میکنه و خالق رو میکنه. این رابطه در موارد مختلف در قالب‌های متعدد و گونه‌های مختلفی میتونه شکل بگیره. به خاطر این گفتیم که ذکر یا نیایش و به همین صورت ستایش پروردگار متعال در یک محدوده معین یا در الفاظ معینی که به طور مکرر ما بخوایم اونها رو استفاده کنیم مختصر نمیشه، بلکه دایره بسیار وسیعی داره که به تناسب فعالیت‌های زندگی ما و فراز و نشیب‌هایی که در مراحل مختلف زندگی خودمون باش مواجه هستیم این مطلب یا این مفهوم شکل میگیره. یک مفهومی هست عملی در بستر زندگی، در تمام مراحل مختلفی که انسان در زندگی خودش با اون میتونه مواجه باشه. عبادات و فعالیت هایی نیست که بگیم در گوشه خانقاهی یا در بخشی از مسجدی انجام بشه. این عبادت اگرچه بخش رمزگونه یا بخش نمادینش در عبادتگاه یا مسجد در نزد مسلمان ها انجام میشه، ولی حقیقت این مفهوم نیایش و ستایش به طور وسیع و گسترده در تمام عرصه های زندگی انسان شکل میگیره و ظاهر میشه. به خاطر این یک انسان مسلمان همیشه ستایشگر الله متعال هست، همیشه نیایش اون رو میکنه و همیشه در عبادت پروردگار متعال هست. فقط عبادت خودش رو یا نیایش و ستایش خودش رو مختصر بر فعالیت انحصاری در زمان و مکان معین نمیدونه که ما در ساعت معینی نمازی رو بخونیم، در جای معینی یا در جای معینی در ماه معینی عبادت معینی رو در قالب حج انجام بدیم، اگرچه این عبادات نمادین سمبل های بسیار پرمعنای نیایش و ستایش هستند. نمونه دیگه یکی از آیات براتون انتخاب کردم که باز هم میخواد در زندگی روزمره ما قالبی از قالب‌های نیایش و ستایش بندگان نیک الله متعال رو برامون بیان بکنه. آیاتی از سوره اعراف هست. سوره اعراف یک بخش عمده اون مرتبط هست با داستان حضرت موسی، داستان‌های نوح علیه السلام و انبیاء بعد از نوح
به طور مختصر میاد، ولی تفصیل بیشتر بخش داستانی برمیگرده به حضرت موسی. در خاتمه این بخشی که مرتبط با حضرت موسی هست که طولانی هم هست، در آیات 150 سوره اعراف تا 155 ما دو مورد از نیایش در عملکرد حضرت موسی مشاهده میکنیم که اولین موردش اونگاهی هست که در قبال اشتباه بسیار بزرگی که قومش مرتکب میشن به درگاه الهی رو میاره و دعا و نیایشی رو انجام میده. میدونید که حضرت موسی وقتی که به میقات رفتن، بعد از برگشت از میقات قومشون دچار انحراف شدن و حضرت هارون هم هرچی خواستن که اونها رو باز دارند از انحرافی که درشون سامری ایجاد کرده بود و عبادتی در مقابل گوساله‌ای که خودش ساخته بود رو بهشون آموزش داده بود، نتونست قوم رو از این عملکرد خطرناک باز بداره، تا اینکه حضرت موسی برگشت و دید که اینها به پرستش گوساله یا کرنش کردن یا بهتر بگیم توسل به گوساله، چون گوساله رو که خالق نمیدونستن، وسیله میدونستن برای قرب به خدا، که در این میان حضرت موسی ناراحت میشه و در ابتدا از فرط ناراحتی یقه برادرش هارون رو میگیره و بازخواستش میکنه که چرا اینها رو رها کردی یا متوجه این انحراف نشدی یا اینها رو روشنگری نکردی، که ایشون میگه من زحمت خودم رو کشیدم ولی متاسفانه موفق نشدم و اینها حرف من رو نپذیرفتن و درگیری ایجاد نکردم که شاید تو برگردی و بگی که در بین قوم درگیری و اختلاف ایجاد کردی و گذاشتم تا خودت بیایی و این مشکل رو حل کنی، این مطلب شبهه‌ای که سامری ایجاد کرده بود رو برطرف کنی. در ابتدا بعد از این که حضرت موسی با برادرشون درگیر میشن که باز ایشون مطلب رو روشن میکنه که من مقصر در این موضوع نیستم و میگه قال ان ابن ام ان قوم استضعفوني و کادوا یقتلوننی، اینا حتی خواستن منو به قتل برسونن به خاطر بازدارندگی که من انجام میدادند. فلا تشمت بی الاعداء، منو با درگیری خودت با من یا با برخورد خشنت با من دشمنان رو شاد نکن. ولا تجعلنی مع القوم الظالمین، من هم از جمله قوم ظالم ستمگری که به شرک آلوده شدن قرار نده. من نه اظهار رضایت کردم و نه سکوت کردم، انجام وظیفه کردم. اینجا عادت موسی دعایی رو میکنه، میگه قال رب اغفر لی و لاخی و ادخلنا فی رحمتک و انت ارحم الراحمین. پروردگارا من رو و برادرم رو مغفرت کن و ما رو در رحمت خودت قرار بده و انت ارحم الراحمین، تو هستی ارحم الراحمین. این جمله ببینید، این جمله‌ای که در این آیه میاد که باز در ادامه هم خواهیم دید عین این مطلب رو دوباره حضرت موسی به زبون میاره در آیه 155. ببینیم که این در این آیه یا در این دعا و در این نیایش توجه حضرت موسی به یک موضوع بسیار مهم هست و اون این هست که وقتی که ما در بین قوم در سعی و تلاش هستیم و میخوایم بالاخره به نحوی اصلاح رو انجام بدیم ولی موفقیت حاصل نمیشه، سعی و تلاش خودمون رو میکنیم که تغییر پدید بیاریم ولی موفقیت به دست نمیاریم، میخوایم بچه ما، فرزند ما، خانواده ما نیک باشن ولی حرف ما رو نمیپذیرن و طوری که ما میخوایم انجام وظیفه صورت نمیگیره یا نتیجه کارمون ظاهر نمیشه. در این میان در بین
اهل علم، در بین اصلاحگرها عموما اینطوری هست که بر وظایف یا کوتاهی ها رو بر عهده همدیگه میندازن که این اشتباه شد به خاطر تو شد، اون میگه به خاطر تو شد. این انحراف بین زن و شوهر هم اتفاق میفته که زن میگه تو بچه رو موجب شدی که اینجوری بی تربیت بار بیاد، مرد میگه که به زن میگه تو این اسباب بی تربیتی رو فراهم کردی. و از این نمونه ها زیاد هست که عموما در زندگی مشترک که جمعی هست، چه میخواد در یک جمعی در قالب خانواده این اتفاق بیفته و چه میخواد این اتفاق در جمع وسیع‌تر از یک خانواده باشه، یک جامعه کوچک روستایی باشه یا شهری باشه یا در یک مجموعه از فامیل باشه، در کل امکان این وجود داره که تعدادی که مسئولیت بر عهده اونها هست نتایج روشن و خوبی رو، مورد رضایتی رو به دست نیارن. در این میان به جای این که با هم درگیر بشن و اتهام زنی بکنن و گناه به گردن همدیگه بندازن، باید بر یک موضوع متمرکز بشن و بگن رب اغفر لی ولی اخی. کوتاهی شد از من یا از برادر مسلمانم، از من یا از همسرم، از من یا از قوم و خویشم، از من یا همکارم، از من یا هم فکرم، در مجموع از مجموعه ما اگر کوتاهی شد پروردگارا بیامرز از من و از دیگران رو. رب اغفر لی ولی اخی و ادخلنا فی رحمتک، و ما رو در داخل رحمت خودت قرار بده. رحمتی که مانع هر گونه عقابی میشه و مانع هر گونه مؤاخذه سختی میشه. اینجا اعتراف به ضعف انسانی هست که پروردگار ما هر طور که انجام وظیفه کنیم باز هم امکان کوتاهی وجود داره. این عبارت در انجام وظایف اجتماعی و دینی بسیار مهم است، عبارت استغفار در نهایت کار. چی میخواد کار نتیجهش مثبت باشه، چی میخواد منفی باشه، فرق نمیکنه. در کل حتی اگر مثبت هم باشه باز هم میتونه از اون مثبت تر باشه. در نتیجه فسبح بحمد ربک و استغفر. در انتها که انشاءالله به این موضوع هم خواهیم پرداخت، به این خاتمه هم نگاهی خواهیم داشت انشاءالله، این نگاه یا این تفکر و تأمل بسیار لازم هست. در عین حالی که بین افراد مشترک در یک فعالیت اجتماعی، چه میخواد زن شوهر باشن و چه میخواد در قالب جمعی باشن، مسئولیتی بر عهدهشون باشه، این اسلوبی که بگین رب اغفر لی ولی اخی، ربنا اغفر لنا ولی اخواننا الذین سبقونا بالایمان، این اسلوب و این نگاه و این نوع تعامل بسیار بسیار مؤثر و مفید و بجا است. و انت ارحم الراحمین، و تو هستی ارحم الراحمین. این مطلب مورد اول بود. مورد دومی که باز هم در همین مجموعه آیات دیده میشه، در آیه 155 که طولانی هم هست دیده میشه، باز هم مرتبط با همین موضوع هست و الفاظش هم تقریبا نزدیک به همین الفاظی هست که در آیه 151 اومده. در این آیات بعد از این که حضرت موسی معالجه این انحراف رو میکنه و دوباره برای توبه به درگاه الهی با قوم خودش به سمت تور میره و اختار موسی قومه 70 رجلا لمیقاتنا، میقات بعدی هست که 70 نفر رو از قوم خودش انتخاب میکنه و به میقات خودش به میقات میره، به جایی که در واقع در اونجا مکان مقرری هست که با پروردگار متعال نیایش و ستایشی انجام بدن. فلما اخذتهم الرجفة قال رب لو شئت اهلكتهم من قبل و ایای.
در اون میقات هم که میقات دوم، میقات اول خودش بود، میقات دوم با قومش رفت که در این میقات ببینیم که در این آیه البته مختصر میاد، در آیات دیگر قرآن کریم مفصل میاد این مطلب، در خصوصا سوره بقره این مطلب مفصل اومده که این گفتن که ارنا الله جهرتن، به ما رو خدا رو به ما نشون بده، آشکار و روشن ما خدا رو میخوایم ببینیم. اینا افرادی هستن نخبه های قوم بودن، 70 نفر بودن. این برخوردشون و این تعامل بسیار ناهنجار و گستاخانه اونها با دعوتگر دردناک بود. در اینجا خب اتفاقی که میفته اینه که فلما تجلی ربه للجبل خر موسی صعقا، الله متعال تجلی میکنه بر کوه و همه این افراد در مجموعه حتی حضرت موسی رو صاعقه‌ای در اون لحظه بیهوش میکنه که در این میان حضرت موسی عملکرد قوم خودش رو، گستاخی قوم خودش رو و عدم ادبیات، وجود ادبیات سالم و درست با پروردگار رو مشاهده میکنه که از قومش سر زد. حضرت موسی به درگاه الهی رو میاره، میگه قال رب لو شئت اهلکتهم من قبل و ایاه، اگر تو میخواستی قبل از این هلاکمون میکردید، من رو هم و اینها رو هم، چون اینها مبتلا شدن به بدترین گناهی که پرستش گوساله بود، عملکرد عبادی در مقابل گوساله که گفتن این نمادی از تو هست، نعوذ بالله. این عمل بسیار خطرناک بود، اگر میخواستی تو میتونستی اون موقع من رو هلاک بکنی. اتهلکنا بما فعل السفهاء منا، آیا ما رو به خاطر عملکرد افراد نابخرد ما رو هلاکمون میکنی پروردگارا؟ این هی الا فتنتک تضل بها من تشاء، این فتنه ای تو هست که ما رو، هر کسی رو بخوای به انحرافی کشونی و هر کسی رو هم بخوای تهدی من تشاء. در اینجا هم در خاتمه میگه که انت ولینا فاغفر لنا وارحمنا و انت خیر الغافرین، تو هستی سرپرست ما، مغفرت کن ما رو و رحمتمون رو خودت رو شامل حالمون بکن و انت خیر الراحمین. در هر موقعیتی که دچار بنبست شدید، در هر موقعیتی که مشکلات اجتماعی ما رو در بر گرفت و نتونستیم در فعالیت اصلاحی موفقیت مورد نظر خودمون دست بیاریم، بگیم انت ولینا فاغفر لنا وارحمنا و انت خیر الغافرین. انت ولینا فاغفر لنا وارحمنا و انت خیر الغافرین. اللهم اغفر لنا، خداوند همه ما رو مغفرت بکنه و همه ما رو شامل رحمت خودش بکنه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.